خب قصه از اونجا شروع میشه که یک فیلمی که به هر حال اسمش گذاشته میشه مستهجن به من منتسب میشه و خب ماها من بازجویی شدم و درباره این مسئله تحقیق شد و بارها همونطوری که به روزنامه ها هم اعلام کردم گفتم که این CD به من مربوط نمیشه. از سفری بی بازگشت آمدم. از آن سوی آسمان ها کمکم کن. تا پیش از آن زهرا امیرابراهیمی بازیگر تلویزیون و سینمای ایران بود. بعد از تلفن دیشب خیلی نگرانتون شدم. امیدوارم زودتر یه خبر خوب بهتون بدم. دیگه از ایران یعنی من اگه برم شما ناراحت میشین؟ حضور در چند سریال پرطرفدار او را به چهره آشنا بدل کرد. اما در جامعه‌ای که زندگی خارج و داخل خانه بازیگران چندان فرقی با هم ندارد، جای تعجب نیست که دیدن زلف برباد رفته هنرپیشگان زن سرگرمی جماعت بشود. زلف برباد مده تا ندهی برباده. سرک کشیدن به زندگی خصوصی دیگران یا ارضای حس کنجکاوی هرچه بود طرفدارانش هم کم نبودند. ناز بنیاد مکن تا نکنی بنیاد. در آن سوی ماجرا اما زندگی یک انسان زیر و رو شده بود. خیلی جاها تلخ بود، خیلی جاها سختی کشیدم، خیلی جاها قصه خوردم. واقعا سعی میکردم تنها واقعا بیرون از خونه نرم. میترسیدم نمیتونستم پیش بینی کنم که چه اتفاقی قراره برای من وسط جامعه‌ای که این همه حرص داره نسبت به دیدن یک چیزی که اصلا واقعا آخرین چیزیه در زندگی که من میتونم بهش اهمیت بدم به عنوان یک آدم خارجی از زندگی خصوصی یه نفر دیگه سر در بیارم. هی تحقیق کنم این بود اون نبود، این بود یا نبود، اصلا به ما چه. CD منسوب به امیرابراهیمی خیلی زود جای خود را در میان خبرهای رسانه‌های داخلی و خارجی باز کرد. در میان همهمه ناباوری‌ها و اصرارها و انکارها نگاه‌ها به خبر دیگری هم می‌افتد. خبری چند خطی که از خودکشی او می‌گوید. چرا باید اینو بنویسن؟ در صورتی که 2 ساعت قبل با من حرف زده بودن و می‌دونستن که من خیلی هم حالم خوبه و اصلا حرفی از خودکشی وجود نداره، دلیلی وجود نداره. این برای اینه که یک احساس عذاب وجدانی رو از شخص من به جامعه منتقل کنن، برای اینکه به مردم بگن که اگر دفعه دیگه همین اتفاق بیفته این تویی که میری خودکشی میکنی. یه خورده با آدم ها مشکل داشتم، به هر حال نمیتونستم خیلی راحت کار کنم. اگر که احیانا با آدم های غریبه قرار بود برخورد کنم، همیشه به هر حال یک گاردی بین من و اونا وجود داشت، برای اینکه من نمیدونستم اونا دقیقاً از کدوم دسته از آدم ها هستن و اون آدم ها هم حتما نمیدونستن که من دقیقاً چی هم، مثلا واقعا من همون موجود ناپاکی هم که ساخته شده یا اینجا در نگاه هم سایه‌هایی سایه به سایه بر هم افتاده و بر من. این را در یادداشتی بر نمایشگاه عکس‌هایش نوشته بود. امیرابراهیمی که می‌دانست تا مدت‌ها حداقل در فیلم‌های رسمی و دولتی نمی‌تواند جلوی دوربین برود، حالا خودش دوربین به دست گرفته بود. اما سایه‌های ممنوعیت و سنگینی نگاه‌ها باز هم بر سرش سنگینی می‌کند. که خیلی از مردم دوست دارن فراموش کنن منو و اصلا تمام اتفاقاتی که افتاده و تمام کارهایی که کردم. دولت هم دوست داره این اتفاق بیفته. بارها از این به من گفته شده که تو باید فراموش بشی. ولی من برای چی باید فراموش بشم؟ برای اینکه یادمون بره واقعا چقدر فجایع میتونه تو اون جامعه اتفاق بیفته. در کوچه های شهر اما او چهره‌ای نیست که به راحتی فراموش شود. آن فیلم چه برشی باشد از زندگی خصوصی او، چه تهمتی از روی حسادت، بدل به یکی از پرفروشترین فیلم‌های ایران شده. آن هم در جامعه‌ای که کلمه اخلاق از زبانها نمی‌افتد. ستاره‌های سینما و تلویزیون همه جای دنیا مرکز توجهند. ایران هم استثنا نیست. میل به آگاهی از زندگی خصوصی چهره‌های پرآوازه خواه ناخواه در سرشت آدم هاست. اما مسئله این است که چقدر به نامآوران حق می‌دهیم تا همانند ما زندگی کنند و در خلوتشان شبیه بیشتر ماها باشند.
یک تفاوت در این است که در کشورهایی مثل ایران اگر کسی در زندگی خصوصی ستاره ها سرک بکشد، این خانم یا آقای ستاره است که در جایگاه محکوم می نشیند. متاسفانه ما چون اجازه نداریم هیچ وقت بلند راجع به عشقمون حرف بزنیم، راجع به زندگی حرف بزنیم، راجع به همه اینجور تو مدارسمون به ما آموزش داده نمیشه که اصلا چطور باید برخورد کنی با یک چنین پدیده هایی و ایناست که باعث میشه باز ما چشممون رو ببندیم و خیال کنیم که در کادر مثلا صدا و سیما یا در کادر فیلم های دولتی و همه اینهایی که ما میبینیم یک سری فرشته هایی هستند که لایه زرق برق پیچیده شدن، میرن سریالشون رو بازی میکنن، فیلمشون رو بازی میکنن و میرن دوباره میان. اینطوری نیست. همه دارن زندگی رو میکنن که 90% مردم جامعه دارن میکنن. نه تو نباید بگی همینطوری، باید بگی پس چند تا. بعد من میگم 7 تا، تو میگی چرا 7 تا؟ من میگم پس چند تا؟ 6 تا. چرا 6 تا؟ پس چند تا؟ 7 تا. چرا 7 تا؟ برای اینکه اونا 7 تا بودن آقا بزرگ. لای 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 لا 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 لای لا لای لا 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 لای لای لا لا لای لا لا لای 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 لا لا لای لا لا لای لا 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 لای لا لا لای لا لا لای. دائم داشتن آدم‌ها ازم میپرسیدن که واقعیت داشت نداشت، حل شد مشکل، و من وقتی میگفتم واقعیت نداشت و حل شده مشکلی نیست برای من، اصلا من حالم خوبه، انقدر خوشحال میدیدمشون که میتونستم بفهمم که واقعا همه اینا یک اتفاقی بوده که میتونست نیفته. تک تک این آدم‌ها ممکنه در اتفاقی که برای من افتاد دست داشتن، ولی خیلی مهربونن، ولی شاید پشیمون شدن، شاید فهمیدن که یک چنین اتفاقی چقدر میتونه ضربه بزنه به زندگی یک آدمی و اینا برای من ارزشمنده و این همون چیزیه که دل منو برای ایران تنگ میکنه. لای لای لا لای لا لای لا از آن پاییز که امیر ابراهیمی آن را فصل بدترین خاطره ها نامیده بود 3 سال می‌گذرد. او حالا در کوچه های قدم می‌زند که برایش ناآشناست و نگاهش در نگاه‌هایی می‌افتد که از او آن سؤال تکراری و سمج را نمی‌پرسند. آیدین صالحی، BBC.